دوستای عزیز و مهربونم، سحر هستم، راوی کانال داستان‌های عاشقانه با سحر. ممنون میشم با سابسکرایب کردن و به اشتراک گذاشتن ویدیوها به ما انرژی بدید. پری خواهر کوچیکه سیاوش که از همه سر و زبوندارتر بود به حرف اومد. خیالتون راحت باشه. ما خانوادگی عروس دوستیم. چکاوک جانم که عروس اولمونه و حسابی نور چشمی. تو دلم گفتم از قیافه کج و کله مادر بزرگت معلومه که همتون عروس دوستید. خلاصه اینطور بود که مجلس ما به خوبی خوشی پیش میرفت تا اینکه بالاخره خدمه‌ای که حسین علی خان پی عاقد فرستاده بود برگشت و اعلام کرد که با عاقد اومده. با ورود عاقد و نشستنش کنار سیاوش مجلسمون رسمی شد و عاقد گفت من آماده خدمتم حسین علی خان. بفرمایید. حسین علی خان ما رو بهش نشون داد و گفت جلوی جمع عقدشون کن سید. سید چشمی گفت. سید شروع کرد به خوندن و من دستامو توی هم قفل کردم تا لرزشش مشخص نباشه. من به همین راحتی داشتم به عقد مردی در می اومدم که روزی توی خوابم نمی دیدم که همسرم باشه. اما حالا داشتم راستی زنش می شدم. سیاوشی که از روز اول پای حرفش مونده بود و آخرش هم منو از مخمصه خلاص کرد. همین سیاوشی که موقر و متین نشسته بود و سرشو پایین انداخته بود. مونس خانم چادر گلدار سفید رنگی رو از توی خلعتیایی که با خودشون آورده بودن انداخت روی سرم و صورتمو بوسید. پریم سری 2 کله قندی که همراهشون بود و برد و داد دست حسین علی خان تا بعد از بله دادن من اونا رو بشکنن. بالاخره بعد از 3 بار من بله رو دادم و رسما زن سیاوش و عروس حسین علی خان شدم و حسین علی خان قندا رو شکون. مونس خانومم اومد دوباره بغلم کرد و زیر گوشم گفت خوشبخت بشی دخترم. میدونستم سیاوشم روی حرفش میمونه و بالاخره به دستت میاره. اون زن مهربون نه مادر شوهر که فرستاده ای از طرف مادرم بود تا من احساس تنهایی نکنم. صورتشو بوسیدم و حالا نوبت حسین علی خان بود. اومد و سرمو بوسید و از جیبش مبلغی پول برای رونما کردن بهم داد. دونه بدونه همه با هم روبوسی کردن و بعدم نوبت بخش شیرینی شد. سینی چای هم وارد مجلس شد و به دست من سپرده شد تا دور بدم و وقتی تموم شد مونس خانم رو با آقام گفت سهراب خان اگه اجازه میدید بچه‌ها چای شیرینیشون رو بردارن و برن توی ایوون بخورن. یکم هم با هم حرف بزنن. این درخواست شاید واسه اون زمان خیلی متعارف نبود. اما خب هم خانواده سیاوش هم آقا جان من به نسبت اون دوره متجدد و روشن فکر بودن. آقا جانم نگاهی به من کرد و گفت مشکلی نیست. چکاوک آقا جان پاشو راهو به سیاوش خان نشون بده. سرمو پایین انداختم و با شرم و خجالتی که از من بعید بود به سمت در ایوون که توی همون سالن باز میشد حرکت کردم. سیاوشم پشت سرم از آقا جانم و آقا بزرگ اجازه گرفت و راهی شد. وارد ایوون شدیم و روی تختی که اونجا بود نشستیم. خدمه هم پشت سرمون چای شیرینی رو واسمون آورد و در همونطور باز گذاشت. اولش بینمون سکوت برقرار بود تا اینکه بالاخره مجلس دوباره گرم شد و صدای خنده و همهمه شروع شد و حالا بهترین فرصت بود که ما 2 بتونیم کمی با هم صحبت کنیم. با بالا رفتن همهمه و سر و صدا از توی مجلس نفسمو فوت کردم و گفتم واقعا تموم شد. سیاوش فاصله بینمونو کمی کمتر کرد و گفت سرتو بالا بیار و تو چشمام نگاه کن. و اونجا بود که واسه اولین بار بدون نگرانی و عذاب وجدان چش تو چش شدیم و من به اون تیله های مشکی نگاه کردم که یهو سیاوش گفت چقدر چشمات قشنگن چکاوک. اولین بار بود اسممو با این احساس صدا میکرد و امان از قلب بیقرارم که تو اون لحظه قصد بیرون پریدن از سینه‌مو داشت. حال روزمو که دید نگاهش برق شیطنت گرفت. ممنونم که امشب منو به بزرگترین آرزوی زندگیم رسوندی. اشاره‌ای به در ایوون کردم و گفتم تو رو خدا یواشتر. الان صدامونو میشنون. مستانه خندید و گفت چرا اینقدر میترسی دختر؟ اولا که ما دیگه به هم محرمی. دوما صدای خنده و همهمشون رو نمیشنوی. آخه چطور میخوان صدای ما رو بشنون؟ راست میگفت. من زیادی میترسیدم. آروم گفتم سیاوش خان فقط بگید چطور تونستید گلدست خانومو راضی کنید. به اونش کاری نداشته باش. فقط اینو بدون که کلی فحش وارم کرد. خندیدم و گفتم ای بابا حالا میگم این نامزدی الکی بعداً براتون دردسر نشه. فامیلاتون حرفی نزنن. شونه بالا انداخت. مهم نیست. فامیلای تو کجا؟
نگاه ازش گرفتم. برادرام که برگشتن و رفتن. میدونی که فرار کرده بودن و همینطوریش هم اضافه خدمت میخوردن. بقیه هم فعلا ساکتن. یعنی آقا بزرگ اجازه نمیده هیچ کسی نزدیکمون بشه. ولی من هنوزم ازشون میترسم. نترس جونم. چند ماه دیگه صبر کنی، عروسی کردیم و دیگه هیچ غلطی نمیتونم بکنن. چی بگم سیاوش خان؟ امیدوارم همینطور باشه که شما میگید. راستی خالتون چطوره؟ بهتره. اومدن رشت. به سلامتی. خوش اومدن. اما امسال هیچ نتونستید ایلاق بمونید. همش در رفت و آمد بودید. آروم انگشتای دستشو به دستم که کنارم به صورت تکیه‌گاه گذاشته بودم آورد و دستمو لمس کرد. آروم گفت: هر چی بگی بازم میارزید. میارزید که اصلا یه ایلاقم نرم. چه رسد به این که در رفت و آمد باشم. سرمست از برخورد دستش به دستم گفتم: چقدر دستتون سرده. چیزی نیست. از نگرانیه. تا وقتی آقا دقدمون نکرده بود داشتم از نگرانی میمردم. همش میترسیدم اتفاقی بیفته و تو مال من نشی. لبخند زدم و گفتم: منم همینطور. آره میدونم. حواسم بهت بود. دستات بدجوری میلرزید. سرمو انداختم پایین که ادامه داد: دوست دارم چکاوک. از روز اولی که دیدمت تا آخرین روزی که تو این دنیا زنده باشم. حرفش تموم نشده صدای پری از داخل اتاق شنیده شد. خان داداش، چکاوک جون، بیایید شام حاضره. سیاوش آروم زمزمه کرد: کاش میشد همینجا کنار هم دوتایی شاممون رو میخوردیم. به چای اشاره زدم و گفتم: یخ کرد. بخورید که نگن اینا چایی نخورده. اونجا چی کار میکردن؟ لبخند شیطنت آمیزی زد و گفت: ای بابا، کاری که نکردیم. تازه‌شم. اونا همشون این کارن. خندیدم و استکان چایمو تا ته سر کشیدم. سرد بود، اما دلم بدجوری گرم افتاد. سر سفره شام مفصلی که تدارک دیده شده بود، یونس سوتی کشید و با خواهرش شروع کردن به دست زدن. حسین علی خان، مونس خانم، آقا بزرگ، آقا جان، همه کی شاد بودن و خنده از رو لبشون کنار نمیرفت. خلاصه که شام اون شب با خنده و شادی خورده شد. بعد از شام اما صحبت‌های نهایی زده شد. گلدست خانم قبل از همه شروع به صحبت کرد: ما مهمون و فامیل زیاد داریم. سیاوشم اولین پسر خانواده بوده. واسه همینم یه جشن در خور شأن خانوادگیمون میگیریم و نامزدی این دوتا رو اعلام میکنیم. آقا بزرگ گفتن: موافقم. حسین علی خانم گفتن: آخر همین ماه چطوره؟ آقا جانم جواب داد: خوبه. به میمنت و مبارکی. مونس خانم که کنارم نشسته بود اما دست روی دستم گذاشت: سهراب خان، اگر اجازه بدید برای خرید عروسی با چکاوک و دختران بریم بازار. خواهش میکنم مونس خانم. این چه حرفیه؟ شما صاحب اختیارید. بعد از گذاشته شدن قرار و مدارا بالاخره موقع رفتن فرا رسید. حسین علی خان و خانواده‌اش رو من و زهرا و آقا جانم تا دم در همراهی کردیم. موقع رفتن اما حسین علی خان برگشت سمت پدرم: آقا سهراب، اگه اجازه بدی هر از گاهی دخترت بیاد و به ما یه سری بزنه. آخه من طاقت دوری از عروسمو ندارم. مونس خانم لب گزید: ای بابا، زشت حسین خان. شاید خوششون نیاد. آقا جانم اما گفت: عیبی نداره مونس خانم. مشکلی نیست. فقط شبا رو حتما باید برگرده خونه. حسین علی خان به روی چشمی گفت و راهی شدن و رفتن. بعد از رفتن مهمونا آقا بزرگ خواست چند دقیقه رو توی سالن دور هم جمع بشیم و همونجا بود که رو کرد به زندایی: فاطمه خانم، ازتون میخوام تا روز جشن اینجا باشید. مرتضی اگه میخواد به زمین کشاورزی سر بزنه میتونه بره روستا و برگرده. ولی لطفاً شما جای مادرشون باشید. زندایی چشمی گفت و آقا بزرگ ادامه داد: راه و چاه زندگی یادشون بدید. جوونن و خامن و ممکنه خطا ازشون سر بزنه. آقا جانم هم گفت: لطفاً همگیتون از امروز هرچی تو گذشته اتفاق افتاده رو فراموش کنید. نه کسی بفهمه چی شده و نه خبر جایی درس کنه که خانم بزرگ و رسول چی کارا کردن اینجا. فقط مراسم جشن و عروسی فکر کنید و بس. همه سر تکون دادن و بعد از رفتن آقا بزرگ رفتیم که بخوابیم. از فردای اون روز ولوله‌ای توی عمارت ما برپا شد. یه روز زندایی خیاط خبر میکرد، یه روز پنبه بزن و یه روز مسگر. خلاصه که هر روز با یه چیز میز جدید میومد خونه. یه روز پارچه، یه روز خلطی و هدیه و روز بعد خریدای داماد. نزدیک روز عقد کنون بود که چندین و چند سینی از خونه حسین علی خان به خونه ما اومد. پیراهن توردار نقره‌ای رنگی با دامن کلوش و آستین لختی برام فرستاده بودن با یه تور بلند. بعد از شب خواستگاری و اون عقد موقت، سیاوش رو واسه اولین بار اونجا دیدم.
تو حیاط ایستاده بود و پذیرایی میشد. زندایی ازشون تشکر کرد و دعوتشون کرد داخل. زنای فامیل تو سالن پذیرایی جمع شده بودن. منم بالای مجلس کنار مونس خانم نشستم. شربت خنک و شیرینی سینی به سینی بین مهمونا پخش میشد و یه نفر دف میزد و بقیه هم میرقصیدن. آخرای مراسم پری صدام کرد برم بیرون. نگران پاتون کردم سمتش، اما با دیدن سیاوش گوشه ی حیاط ذوق زده سلامش دادم. برگشت و سر تا پامو توی اون کت و دامن سفید رنگ برانداز کرد و آروم دست روی قلبش گذاشت و زمزمه کرد: دختر، تو قصد کشتن منو داری؟ کاش هفته دیگه عروسیمون بود. با این حرفش سرخ شدم و بغض‌آلود نگاش کردم. نوچی کرد و گفت: چرا ناراحت شدی؟ حرف بدی زدم عزیزم؟ نه، فقط دلم برات تنگ شده بود. با این حرفم اومد بیا جلوتر که از ترس دیده شدن یه قدم عقب رفتم. جلو نیا، خواهش میکنم. واسه چی؟ یکی ببینه چی میگه؟ کاریت ندارم عزیزم. فقط میخواستم از نزدیکتر ببینمت. نه تو رو خدا. الان خونه پر از مهمونه. یکی بیاد رد بشه ببینه 1000 حرف و حدیث در میاره. خب مگه خودت نبودی که گفتی دلم برات تنگ شده؟ گفتم، ولی منظورم این نبود که بیای نزدیکتر. همون موقع در خونه باز شد و پری صدامون کرد: داداش، این زن داداشو به ما قرض میدی؟ سیاوش هول شد و دست پاچه گفت: آره آبجی، کاریش نداشتم. فقط میخواستم ببینمش. بفرمایید. با خجالت وارد خونه شدم و رفتم سمت سالن و نشستم کنار مونس خانم که در گوشم گفت: مادر، از کنارم دیگه تکون نخور. همه زنای این مجلس چشمشون روی توئه. چشم. بیرون صدام کرده بوده. با خنده گفت: به بیرون بگو اینقدر عجله نکنه. بذاره برای بعد از عروسی. صورتم شد به سرخی لبو و سرمو با این انداختم. دونه بدونه خریدای نامزدی باز شد و با ساز و رقص جلوی من گذاشته شد. قرار شد صبح روز عقد اول آرایشگر بیاد خونمون و ما هم همون روز لباسای دامادو بفرستیم خونه حسین علی خان. تمام فامیلای دور و نزدیک از اون روز به بعد خونمون می اومدن و میرفتن. بعضیا تو عمارت آقا بزرگ اقامت کرده بودن و هر کسی تلاش میکرد تا عروسی ما به خوبی و خوشی پیش بره. یادم شب قبل از عقد کنون 12 تا گوسفند زمین زدن تا برای ناهار عقد کباب بدن و چندین دیگه بزرگ هم صبح روز بعد روی آتیش بار گذاشته شد. قلبم گلوله از آتیش بود و دائم به بیرون نگاه میکردم. آرایشگر که اومد اول صورتمو بند انداخت و کلی پول از زنای فامیل گرفت و بعد شروع کرد به آرایش کردن من. موهامو شونه کرد و به حالت دومسبی محکم بالای سرم بست و چند تا دونه گل لابلای موهام کار کرد و تور نقره‌ای رنگ رو روی سرم انداخت. زهرا هم کمک کرد لباسمو بپوشم و نشستیم تا خانواده داماد بیان. تو حیاط پشتی زیر درختای بلند افرا صندلی چیده بودن. صندلیای فلزی با روکش‌های چرم زرشکی و پیر و جوون کنار هم نشسته بودن. 2 تا صندلی هم واسه من و سیاوش بالای مجلس بود و مطرب و رقاص و آوازخون یه گوشه بساط خودشونو پهن کرده بودن. به عمرم اون همه آدم یه جا ندیده بودم. آخه آقا جانم به دایی گفته بود از روستای خودمونم کلی آدم دعوت کرده بودن. حتی خانم بزرگ و بچه‌هاش هم اومده بودن. یه گوشه براشون جا باز شد و تا آخر مجلس از جاشون تکون نخوردن و این واسه من خیلی عجیب بود. یادمه با اومدن خانواده داماد جمعیت بیشترم شد. زن و مردا با شادی کنار هم میرقصیدن و دم به دقیقه پذیرایی میشدن. الحق که آقا بزرگ سنگ تموم واسم گذاشته بود. همینطور خانواده حسین علی خان. خواهرای سیاوش اونو آوردن کنار من بشینه. بعد از اونم همون عاقدی که اون شب خطبه عقد رو بینمون جاری کرده بود به صورت نمادین یه بار دیگه خطبه رو خوند و من و سیاوش حلقه دست هم انداختیم و مجلس غرق در شادی شد. حالا نوبت اومدن اعضای خانواده هامون بود. اول از همه آقا جانم اومد سر منو بوسید و به سیاوش زنجیر طلا کادو داد. بعد از اون آقا بزرگ و دایی مرتضی و تموم فامیل دونه بدونه اومدن جلو و کادوهاشونو به همون دادن. و بعد از خوردن اون نهار مفصل روز عقد کنون فامیل راه دور خداحافظی کردن و رفتن و فقط فامیلای نزدیک موندن. خواهرای سیاوش دست ما رو گرفتن و به زور بردن وسط و مطرب شروع کرد به نواختن. من که تا اون لحظه سرم پایین بود و از خجالت نمیتونستم خوب همه رو ببینم، بعد از خلوت شدن مراسم سرمو بالا آوردم و به سیاوش تو اون لباس خوش‌دوخت نگاه کردم. اون جوون رعنا و خوشتیپ با اون کت و شلوار مشکی و کراوات زرشکی رنگی که زده بود حالا دیگه شوهر من شده بود.
و اینو دیگه عالم و آدم میدونستن که من عروس حسین علی خان معروف شدم. چقدر تو دلم ذوق میکردم و حالم خوش بود اون روز. حسین علی خانم به من و سیاوش پیوست و دست هر دومونو گرفت و شروع کرد با همون برقصیدن. بعد از اونم خواهرای سیاوش دورمون حلقه زدن و تا خود غروب حسابی به هممون خوش گذشت. آخر وقت خانواده حسین علی خان به اصرار زندایی برای شام موندن. مونس خانمم دوباره از آقا جانم اجازه گرفت تا من و سیاوش با هم صحبت کنیم. اما این بار توی اتاق. به محض ورودمون به اتاق سیاوش قفل پشت در رو انداخت. از اینکه قفل در رو انداخت یا آن ترسیدم. پاتوند کردم پشت پنجره و شروع کردم به بیرون نگاه کردن و گفتم سیاوش چقدر خوبه که خانواده‌ات اینقدر منو دوست دارن. البته خانواده منم تو رو دوست دارن. خدا رو شکر که مراسم عقدمون به این خوبی برگزار شد و خانم بزرگ و رسول نتونستن کاری کنن. حرفم تموم نشده از پشت بغلم کرد. سرشو توی گردنم فرو برد و گفت بوی گل میدی دختر. چقدر موهات خوشبوه. از این کارش تمام تنم مرمور شده بود. اما خودمو جمع جور کردم و گفتم زشت سیاوش. یهو یکی میاد میبینه. خب واسه همین درو قفل کردم که کسی یهو نیاد. چرخیدم و گفتم میگم سیاوش جونم. میگم بعد از عروسی قراره کجا زندگی کنی؟ تو خونه پدریم. کنار پدر و مادرم. خوبه. نکنه خوشت نمیاد؟ نه اصلا. من عاشق پدر و مادرتم. خواهراتم همینطور. کلاً خانواده‌تو خیلی دوست دارم. خب خدا رو شکر. فقط اگه یه وقتی از رفتاراشون دلخور شدی به خودشون چیزی نگو و بیا به من بگو. گفتم من نه امکان نداره. تا حالا از گل نازکتر به من نگفتن. اینو گفتم و ادامه دادم فقط یه سوال. بپرس جونم. مادر بزرگت گل دست خاتون با شما زندگی میکنه؟ بله. بیشتر اوقات سال با ماست. فقط هر از گاهی خونه عمه‌ها میره و چند روزی میمونه و برمیگرده. اما نگران نباش. اون دیگه قبولت کرده. اینو گفت و فاصله بینمونو پر کرد و سرمو تو بغل گرفت. گفتم ممنونم که کوتاه نیومدی. دستشو نوازشوار روی سرم کشید و گفت از این به بعد عروس سیاوش خانی. حواست باشه که از این به بعد جا زدن نداریم. خندیدم و گفتم به روی چشم. خلاصه که کمی گل گفتیم و گل شنفتیم. سیاوش اونقدر حرفای قشنگی به هم میزد که دلم نمیخواست یه لحظه هم ازم دور بشه. تا اینکه یهو یاد خسرو افتادم و دیدم که تو مراسم عقدمون نیست. از سیاوش پرسیدم راستی سیاوش از خسرو خان خبر نداری؟ چرا دارم؟ چی کار میکنه؟ کجاست؟ هیچی. اونم اومده رشت. حسابدار یه کارخونه شده و یه خونه نقلی هم واسه خودش دست و پا کرده. تو کمکش کردی مگه نه؟ آره. چند جایی آشنا داشتم معرفیش کردم. البته که خودش هم پسر باجنمیه. تازه میخوام واسش زنم بگیرم. جدن؟ کی رو؟ یه نفر رو که هم تو میشناسی هم من. کمی فکر کردم و گفتم کی؟ ای بابا. چکاوک من که اینقدر دوزاریش کج نبود. گفتم ای بابا بگو دیگه. خواهرت زهرا. خوب نیست؟ از شنیدن این حرف انگار دنیا رو به هم داده بودن. اصلا باورم نمیشد که یه روز زهرا رو واسه خسرو بخوان. واسه همین گفتم جدی میگی یا اذیتم میکنی؟ نه والا جدی میگم. گفتم نمیدونم. باید با آقا جانم صحبت کنی. دستم و محکم فشرد توی دستش و گفت حالا بذار اول به تو برسم بعد فکر اون دوتا رو هم میکنم. راستی چکاوک خواهرام دارن اتاقمون رو آماده میکنن. آقا جانم گفته هر چی فکر میکنی چکاوک دوست داره بیاری تو اتاق بذاری. گفتم دستشون درد نکنه. ولی من جهیزیم آماده است. نیازی نیست شما دیگه چیزی بخرید. چی؟ جهیزیه؟ اتاقمون دیگه جا نداره دختر. جهیزیه واسه چی؟ وقتی گفت اتاقمون دلم قیلی ویلی رفت. ساکت نگاش کردم که به حرف اومد و گفت چیه؟ چرا اینجوری نگام میکنی؟ گفتم گفتی اتاقمون ماتم برد. شونه بالا انداخت. خب اتاقمونه دیگه. چی بگم؟ قراره توش کلی بهمون خوش بگذره. سرمو پایین انداختم و زیر چشمی نگاش کردم و واسه اینکه بحثو عوض کنم گفتم دوست داری تو خونمون من واسه آشپزی کنم یا خوشت نمیاد بوی پیاز داغ بدم؟ تو هر بویی بدی اون بو بهترینه. هر جوری خودت راحت تری عزیزم. من فقط میخوام همیشه تو سر حال شاداب باشی. اما دروغ چرا؟ دوست ندارم خودتو با اینطور کارا خسته کنی. اونجا کلی خدم و حشم ریخته. تو چرا بخوای هر روز درگیر آشپزی باشی؟
هرچند که غذایی که تو بپزی قطعا یه طعم و رنگ دیگه ای داره. نگاش کردم و گفتم مرسی که هستی سیاوش. تو مثل نور شدی بعد از تاریکی. مثل آفتاب شدی بعد از طوفان. دستش رو قلبش گذاشت. پس من چی بگم دختر؟ که تو گیله‌وا شدی. اومدی و آروم کردی این تن خسته رو. آرامش زندگیم شدی. وطنم شدی. گفتم ای وای اینقدر تعریف نکن ازم. آب شدم به خدا. دستاشو با یه حالت بانمکی برد بالا و گفت باشه عروس خانم. نیافتی رو دستم هزار فکر و خیال کنن. آقا جانت بگه همین اول کاری چه بلایی سر دخترم آوردی. سیاوش حرف میزد و من مسخش شده بودم. مسخ مردی که نمیدونستم تا این اندازه عاشقانه دوستش دارم. که همون موقع صدای در اومد و پشتبندش صدای زهرا که میگفت شام حاضره و باید بریم توی سالن غذاخوری. شام اون شب خوشمزه ترین شام زندگیم بود. اون شب اما چشمم گاه و بیگاه به سیاوش میافتاد و دوباره نگاهمونو از هم می‌دزدیدیم. صدای خنده هامون گاهی تا عرش میرفت و گاهی پشت سر مهمونا غیبت میکردیم و اینطور بود که شب به یاد موندنی شد برامون. برای مایی که روزای سختی رو پیش از این گذرونده بودیم. موقع رفتن گل دست خاتون رو بغل کردم و بوسیدم. انگشتش رو برای سیاوش بالا برد و گفت هر کاری بکنید دلم باهاتون صاف نمیشه. نباید این کارو میکردید. سیاوش سرش رو بوسید. میشه خاتون. بالاخره شما هم عاشق وجنات این دختر میشید. عین من. و شروع کرد بخندید که گل دست خانم به آقا بزرگ که کمی اون طرفتر با حسین علی خان در حال گپ و گفت بود و بعد من نگاه کرد و گفت امیدوارم خون این مرد تو رکات باشه. سیاوش گفت هست مادر بزرگ. بیا بریم. و دست گل دست خانم رو گرفت و با هم بیرون رفتن. از اون شب دیگه من چکاوک نبودم. مجنون بودم. هر جا رو نگاه می کردم سیاوش جلوی چشمام بود. هر چی رو می دیدم یادش می افتادم. و اتاقم شده بود برام محل شکنجه. دائم یاد سیاوش می افتادم و حرفای قشنگی که اونجا بهم زده بود. و دلم می خواست که پیشم بود. بعد از اون دورا دور آقا جانم و حسین علی خان مداوم در ارتباط بودن. اما آقا جانم می گفت سرشون حسابی توی شالیکوبی شلوغه. حدوداً 2-3 هفته از نامزدی ما گذشته بود که حسین علی خان اومد عمارت ما دنبالم تا بریم خونه‌شون سری بزنیم. میگفت شام مهمون دارن و گل بیبی و سالار خان برای تبریک دارن میان. دوست داشتن منم باشم و منی که دلم بد جوری برای سیاوش تنگ شده بود تا آقا جانم اجازه داد لباسمو پوشیدم و با حسین علی خان راهی شدم. آخه خونه توی رشتشون از عمارت آقا جانم زیاد دور نبود و فقط چند کوچه فاصله داشت. عمارت رشت حسین علی خانم درست عین عمارت ییلاقیشون بزرگ و با صفا بود. درختای چنار و بوته‌های انگور و یه حوض بزرگ وسط حیاط عمارت که دور تا دورش گلدونای گل شمعدونی بود و همینا باعث شده بود که فضا حسابی دلچسب بشه. به محض ورودمون حسین علی خان صدا کرد و اهالی خونه اومدن به استقبالم. واسه اولین بار بود که به عنوان عروس وارد اون خونه می شدم. اما همه بودن جز سیاوشم. ولی خب رومم نمیشد بپرسم کجاست. کمی از رفتنم گذشته بود که مونس خانم و پری منو به اتاقی بردن. وقتی در رو باز کردن و به هم نشون دادن دهنم باز مونده بود. با اینکه عمارت آقا جانم بسیار مجلل بود اما اونجا یه چیز دیگه بود. پرده های آبی درباری، یه تخت 2 نفره با چوب راش منبت کاری شده و یه فرش نفیس دستباف وسط اونجا و همه اینا نشون میداد که اونجا اتاق ماست. مونس خانم با ذوق گفت سلیقه من و دختراست عزیزم. ایشالله قبول داشته باشی و خوشت اومده باشه. گفتم خیلی قشنگه مادر جون. ذوق زده نگام کرد. ای قربون مادر جون گفتنت برم من. باورم نمیشد یه روز اینطور منو صدا بزنی. خدا رو شکر که بالاخره تو و سیاوشم به هم رسیدید. و دستمو فشار داد و ادامه داد. انشالله بچه‌تون دنیا بیاد اتاقای بیشتری براتون کنار میذاری. سرخ و سفید شدم و گل دست خاتون که دقایقی بود به جمع ما اضافه شده بود گفت رسم سر سال نشده بچه بغلت باشه. یادت نره عروس. مونس خانم نگاش کرد. ایشالله 2 قلو میاد بغلش. گل دست خانم بی توجه به حرفای مونس خانم گفت مونس یادت نره قشنگ رسممونو واسش توضیح بدی. یه وقت آبرومون نره. گفتم چه رسمی؟ جهیزیه؟ اون که گفتم آماده است. گل دست خاتون ایستاد و به اطراف نگاه کرد و وقتی مطمئن شد به جز خودمون 4 نفر کسی دیگه ای نیست با همون صدای ترسناکش گفت شب عروسی رسم داریم. مادر شوهر با عروس بهش نمیره. هاج و واج از شنیدن حرفی که زده بود به دهنش چش دوختم که ادامه داد
ولی انگار مونس خیلی به رسم و رسومات پایبند نیست و میگه نمیخواد بیاد. اما خب من که نمردم، خودم میام. با این حرفش آب دهنمو به زور قورت دادم و یاد حرف بیبی افتادم. آخه چجوری میشد به گلدست خانم ثابت کرد که من دخترم و قابل گفته خونی در کار نیست. مونس خانم اما دستمو به گرمی فشار داد و گفت نگران نباش دخترم، هیچ اتفاق خاصی قرار نیست بیفته. یه پرده سر تا سر اتاق میکشیم و گلدست خانومم همین داخل پشت در میشینه. با این حرف مونس خانم انگار یه سطل آب یخ روم خالی کردن. گلدست خاتون ترسناکترین آدمی بود که من در تمام عمرم باهاش مواجه شده بودم و حالا میخواست تو مهمترین شب زندگیم، اونم با اون مشکلی که من داشتم، پشت یه پرده بشینه و من و شوهرم رو تماشا کنه. جرئت نکردم دیگه حرفی بزنم. رومم نمیشد به سیاوش چیزی بگم. ترسیدم از ماجرای خونه زیور خانم و چیزایی که میدونست برداشت بدی کنه. هرچند به هم اطمینان داده بود که هیچ شکی به من نداره. ولی بازم آدمی زاد بود. با خودم میگفتم نکنه فکر کنه دارم از عمد تو رسم و رسوماتشون نمیارم تا چیزی رو ازش پنهون کنم که هر مردی یا خانواده‌ای ازش وحشت داشتن. سرمو پایین انداختم و مونس خانم دستمو گرفت و با هم رفتیم به ناهارخوری. دخترم همینجا بشین تا مهمونا بیان. قبل از اینکه قدم به اتاق بذارم گفتم چشم، فقط سیاوش خان نیستن. از ته دل خندید و من دوباره از خجالت آب شدم. نمیدونم چرا اینقدر خجالتی شده بودم. آخه من اصلا خجالتی نبودم. ولی خب انگار شرایطی که پیش اومده بود منو به این سمت سوق داده بود. مونس خانم اشاره‌ای به اتاق زد و گفت برو تو. وارد اتاق شدم و همین که سرمو چرخوندم گوشه اتاق دیدمش که با یه لبخند بزرگ ایستاده. خندیدم و گفتم ببخشید، فکر کردم مجلس زنون است. عیب نداره دخترم. کیف میکنم میبینم چشمتون دنبال همه. سیاوشم وقتی شنید آقا جانش اومده دنبالت، کارش رو ول کرد و اومد خونه. خودم فرستادم پیش تا با خبر بشه. با ذوق وارد اتاق شدم و سلام دادم. دستشو جلو آورد و دستمو گرفت و بوسه‌ای بهش زد. بشین اینجا. مونس خانومم گفت الان میگم براتون چای شیرینی بیاره. اینو گفت و رفت. تنها که شدیم سیاوش طوره‌ای از موهامو تو دستش گرفت و گفت دلم بدجوری برات تنگ شده بود دختر. تو با این دل من چی کار کردی؟ گفتم یادمه یه همسایه داشتیم که دخترش تازه عقد کرده بود. بعد دامادشون هر شب میومد روی دیوار خونه منتظر میمون تا پدر زنش بخوابه و بره زنش رو ببینه. بعضی وقتا اینقدر طول میکشید تا روی دیوار خوابش میبرد. یهو سیاوش با این حرفم زد زیر خنده و همونطور که قهقه میزد گفت به خدا که این نامزدی از راه دور ادامه بشه منم مثل همون جوان میام رو دیوار خونتون. به خدا که میام. تعارفم ندارم. یعنی چی زن آدم اینقدر ازش دور باشه؟ گفتم ای بابا، حالا من یه چیزی گفتم. نمیخواد آبرومونو ببری. گلدست خاتون به اندازه کافی از دستت شاکی هست. اون که بله. هنوزم زیاد با هم گرم نمیگیره. گفتم تقصیر خودت دیگه. اگه میخواستی باهات گرم بگیره نباید میومدی سراغ من. خنده ای زد و گفت اگه دنیا هم با هم کج میافتادن من بازم میومدم دنبال تو تا تو رو مال خودم نکرده بودم دست بر نمیداشتم. بحثو عوض کردم و گفتم میگم سیاوش، تو از یونس خان بزرگتری؟ آره، چند ساعتی. چه جالب. واسه عروسی نمیاد؟ نه، فقط سالی یه بار مرخصی داره. خب کاش صبر میکردیم تا مرخصی اون برسه، بعد مراسم میگرفتیم. دوباره با حالت مسخره‌ای دست روی قلبش گذاشت. آخ آخ آخ، نگو دختر. اون وقت اینو چی کارش کنم؟ میافتم رو دستتونا. داشت این اداها رو در می آورد که حسین علی خان وارد اتاق شد و من دست باچه کمی از سیاوش فاصله گرفتم و اون هم سری خودش رو جمع و جور کرد. راحت باش دخترم. خوب صدای خنده هاتون تا سر کوچه میاد. ایشالا همیشه همینطور کنار هم خوش باشین. سیاوش نگذاشت و نبرداشت و گفت میگم آقا جان، چکاوک میگه نامزد دختر همسایه‌شون شب روی دیوار خوابش میبرده. حسین علی خان که انگار از حرف سیاوش شوکه شده باشه چند تا سرفه کرد. امان از دست جوانای این دور زمونه. داوود عروس عزیزم میگه تو چرا نمیای رو دیوار خونمون خوابت بره؟ آره. دست باچه گفتم نه من اصلا همچین حرفی نزدم. سیاوش خندید. شایدم منظورش همین بوده آقا جان. نه به خدا پدر جون. به تته پته افتادم و حسین علی خان با لذت نگام کرد. شوخی کردم دخترم. و بعد برگشت سمت سیاوش. پسرم، یه سربار دنبال خسرو بگو اونم بیاد اینجا.
سیاوش رو من نگاهی کرد و بعد به پدرش رو کرد. نمیشه بعدم برم آقا جان. معلومه که نه. همین الان باید بری. در ضمن من اجازه چکاوک رو نگرفتم که بخواد کنار تو باشه. اجازهشو گرفتم تا تو جمع هممون باشه. برو پسر. برو تا دیر نشده. سیاوش چشمی گفت و بلند شد بره و من با نگرانی به در و دیوار خونه نگاه کردم. قرار بود این خونه جدیدم باشه و ناآشنا بودن تک تک اجزای خونه، گذروندن وقتم کنار گلدست خانوم، نگرانیم برای زهرا و آقا جانم منو بدجوری میترسون و یه آشوبی تو دلم به پا کرده بود. حسین علی خان دید به در و دیوار خونه زل زدم، به حرف اومد. چیزی شده؟ نه، چیزی نشده. فقط خونتون خیلی قشنگه. قابل تو نداره. تو دیگه خودت صاحب خونه هستی. ممنونم از شما پدر جان. فقط یه سوال. بپرس. اینجا خونه یه پدریتون بوده؟ نه. اونو دادم به خواهرم که بیوه بود و بهش نیاز داشت. اینجا رو بعد از ازدواج با مونس خانم خریدیم. حرفش تموم نشده یکی از خدمه گفت مهمونا اومدن و صحبتمون نیمه تموم موند و به استقبالشون رفتیم. گل بیبی با عصا و به سختی میتونست راه بره و مجید خان و سالار خان دو طرف بازوشو نگه داشته بودن. با دیدنش شاد شدم. رفتم جلو و گل بیبی رو تو آغوشم گرفتم و با ذوق گفتم شما راه میرید؟ با خنده به پسرش نگاه کرد. بله دخترم. تازه کجای کاری؟ زخمای پشتمم بیشترشون خوب شده. خدا رو شکر. سالار خان نگام کرد. کار توئه دیگه. حرفش تموم نشده مجید گفت یه نفر دیگه هم با ما هست. به پشت سرش نگاه کردم و طلعت و سر به زیر تو آسونه یه در دیدم. باورم نمیشد خودش باشه. نگاه پر از سوالم رو به مجید خان دوختم. چجوری طلعت رو پیدا کردید و آوردید اینجا؟ سالار خان به جای مجید جواب داد. ردشون رو زدیم. ولی مرمر فهمید. شبونه پول و طلاها رو برداشت و فلنگ و بست. طلعت رو آوردیم بدیمش دست خودت. خدمه شما بوده و فرار کرده. مجازاتش هم با خودتونه. طلعت ریز ریز اشک میریخت و نمیدونم چرا من دلم به حالش میسوخت. واسه اینکه از اون جو سنگین رهاشیم گفتم باشه بفرمایید داخل. مجید خان نگام کرد. اینم بیاد؟ بله بیاد. طلعت که تا اون لحظه ساکت بود گفت خانم جان منو ببخشید. من فکر کردم اینجوری میتونم گذشته رو واسه مرمر جبران کنم. کمکش کنم راه درست رو پیدا کنه. اما سالار خان گفت عیب نداره. تو نتونستی. اما من خودم گیرش میارم و آدمش میکنم. مجید گفت همین الانشم مرمر با کشتن سیما مادر خسرو گناهش خیلی سنگینه. میتونم آقا. خدا از سر تقصیراتش بگذره. من اگر ولش نمی کردم و نمیذاشتمش پیش مادرم و خودم بالا سرش بودم و تربیتش میکردم این بچه اینجوری نمیشد. از کنار گل بیبی رد شدم و خودمو به طلعت رسوندم و روبروش وایسادم و گفتم واسه چی طلعت؟ واسه چی ولش کردی؟ سرشو انداخت پایین. روم سیاه خانم. برق اسکناسای باقرخان کورم کرد. گفتم با پول میتونم خوشبختیشو بخرم. حتی به قیمت دور موندن ازش. سری به نشونه تأسف تکون دادم. متاسفم طلعت. اشتباه کردی. هیچ چیزی واسه یه بچه مهمتر از سایه پدر و مادرش رو سرش نیست. نمیگم پول بده. اما حضور پدر مادر یه چیز دیگه است. تو در حق دختر ظلم کردی. اما حالا آزادی. برو هر جا که دوست داری زندگی کن. من هیچ مجازاتی بدتر از تنهایی واسه تو نمیبینم. خوبیای زیادی به خانواده ما کردی. اما تهش با فراری دادن یه قاتل نشون دادی قابل اعتماد نیستی. تو اگه دوباره پای مرمر بیاد وسط همه ما رو دور میزنی. مطمئنم. بینیشو با چارقتش پا کرد و گفت برم. یعنی آزادم خانوم. دروغ چرا؟ دوست داشتم تنبیهش کنم. اما به خاطر تمام خوبیاشو این که بالاخره دایه پدرم بود دلم نمیخواست بیشتر از این تنبیهش کنم. واسه همین گفتم بله آزادی. برو خدا به همراهت. اومد جلوتر دستم و گرفت خواست ببوسه که نذاشتم و بغلش کردم و در گوشش سمسمه کردم همراه خوبی بودی برام طلعت. تو بودی که منو به سمت آقا بزرگم سوق دادی. نالید. هر کاری کردم انجام وظیفه بود. اما من همه چیزمو به خاطر امارت آقا بزرگ از دست دادم. بچه‌مو یادگار شوهر خدا بیامرزمو. گفتم مگه مجبورت کرده بودن باهاشون بیای؟ نه. ولی اگه اونطور پیشنهادی نمیدادن من بچه‌مو ول نمی‌کردم. کلاف سر تکون دادم. امید داری پیدا بشه؟ سری تکون داد. اگه فهمیدید پیدا شده به من میگید. گفتم میگم. اما کجا میخوای بری زندگی کنی؟
اصلا جایی داری واسه زندگی؟ بله خانم جان. چند سال پیش یه خونه خریدم نزدیک بازار رشت. آقا بزرگت آدرسشو بلده. همونجا تنها زندگی میکنم. باشه برو. بغلم کرد و خداحافظی کرد و رفت. درو بستم و برگشتم پیش مهمونا. گلبیبی تازه کفشاشو در آورده بود و داشت وارد مهمون خونه میشد. مجید خانه اما تا منو دید پرسید: چی کارش کردی؟ هیچی. گفتم بره پی زندگیش. به نظرم هیچ چیزی بهتر از تنهایی نداریم. حسین علی خان اشاره‌ای به من زد. دیدیش سالار خان؟ عروس خودمه. مناعت تبشو دیدی؟ بله. من و مجید شرط بندی کرده بودیم. مجید گفت چکاوک میزنه دخلشو میاره، اما من گفتم میبخشه. مجید با تعجب نگام کرد. عجیبه واقعا. گفتم آدم‌ها عوض میشن مجید خان. همون موقع صدای باز و بسته شدن در اومد و حسین علی خان با صدای بلند گفت: بفرمایید، مهمون داریم. یهو با دیدن خسرو تو آسونه در، انگار برادرمو دیده باشم، با ذوق بهش سلام کردم. اونم همونطور که سرش پایین بود جوابم رو با آرومی داد. اما نسبت به قبل حسابی لاغرتر شده بود. گلویی با دیدنش چشماش برقی زد. نباید به این مادر پیرت سر میزدی بی معرفت. خسرو چند قدمی جلوتر رفت. نمیدونستم اومدید رشت. وگرنه حتما بهتون سر میزدم. مجید اما ساکت بود و سالار خان گفت: دکتر باید هر هفته گلبیبی رو ببینه. ما هم گفتیم بیاریمش اینجا، راحت تره. نگاه خسرو اما روی مجید قفل شده بود که داشت با خشم به زمین نگاه میکرد. سیاوش که شرایط رو دید تعارفی زد و گفت: خسرو جان، بفرما بریم داخل. خجالت نکش. مونس خانومم خواست میونه رو بگیره که گفت: خدا رو شکر حال خواهرم خوب شده و مرمر گور به گوریم تحت تعقیبه. انشاءالله به زودی میتونید پیداش کنید و به سزای عملش برسونیدش. مجید گفت: بله خاله. ولی سالار خان نگاش کرد. دیگه ولی نداره پسر. تموم شد و رفت. اما آقا، خسرو از این خونه رفته. باشه مجید، رفته باشه. اما هنوزم پسر این خونه است. گلدسته خانم گفت: صلوات بفرستید ختم به خیر بشه. سیاوش از فرصت استفاده کرد و دست خسرو رو کشید و برد کنار سالار خان. و پدر و پسر رو با هم آشتی دادن. گلبیبی هم سر خسرو رو بوسید. و ظاهرا اختلافات عمیق گذشته داشتن جاشونو به دوستی میدادن که گلدسته خاتون گفت: از اولشم باید همین میشد. مگه میشه پسر از خانواده دور باشه؟ سالار خان گفت: انشاءالله خدا بخواد دنبال دختر مناسب براش میگردیم. هم مجید و هم خسرو باید سر و سامون بگیرن. دیگه وقتش دورمونو نوه‌ها پر کنن. حسین علی خان خندید: اول نوبت منه. 2 پسر من که ازدواج کردن، بعد نوبت شماست. گفته باشم. گلبیبی گفت: حسین علی خان، شما که به سلامتی دخترها رو شوهر دادید و راحت شدید. چکاوکم که واسه سیاوش جان گرفتین. فقط مونده یونس. کلاً به نظر من زن گرفتن واسه پسراست که سخته. و الا دختر شوهر دادن خیلی راحت تره. یونس خانم گفت: حسین علی خان، اول و دوم نداره. و بعد رو کرد به خواهرش: نترس خواهر. با چکاوک واسه 2 خوبشو پیدا میکنی. یهو پری گفت: خاله، قبول کن افسانه از اولا مناسب مجید نبود. نگاه گلبیبی رنگ غم گرفت. پسرمو بدنام کرد و رفت. الهی خیر نبینه. سمیه خواهر بزرگتر سیاوش گفت: خاله جون، بدت نگید و نمیدونم چی شد، انگار دعا خوندم واسط یا چیز خورد کردن که رفته افسانه رو لقمه گرفتی واسه مجید. وگرنه مجید کجا و افسانه کجا؟ گلبیبی خانوم یکی زد روی پاش: الهی خیر نبینه. همه اینا زیر سر مرمر خیر ندیده است. اون بود که زیر پام نشست و خامم کرد. وگرنه افسانه به اندازه کافی تو خونه باقرخان فتنه را انداخته بود. اما نمیدونم چطور شد که من خام شدم و رفتم واسه پسر دست گلم گرفتمش. یکی هم نبود بگی زن. چرا واسه همچین دختری پا پیش گذاشتی؟ مجید که انگار از این حرفا همچین خوشش نیومده بود و کلافه شده بود، رو کرد به مادرش: مادر، اون روزا دیگه تموم شده. 2 سالم هست که ما جدا شدیم. ول کنید دیگه. چشم مادر. اما تو الان باید بچه‌ها دور و برتو شلوغ می‌کردن. نه 4 تا اسبی که دور خودت جمع کردی و شب و روز تو باهاشون میگذرونی. همه با هم خندیدیم و مجید انگار ناراحت شده باشه گفت: حالا زیاد شلوغش نکنید. هیچ آدمی تا حالا بدون زن نمرده. مونس خانم گلبیبی رو خطاب قرار داد: خواهر، تو هم می‌بینی مجید حساسه، هی بیشتر پیشش میگی یکم صبر کن. دندون رو جیگر بذار، بهتر که شدی انشالله یه دختر خوب براش نشون میکنی. گلبیبی با ذوق گفت: 2 مثل چکاوک باشه دیگه چی از خدا میخوام؟
حسین علی خان رو به جمع گفت یادتون نره چکاوک فقط یه دونه بود، اونم شد واسه من، عروس خودم. همه خندیدن و گلبیبی ادامه داد چکاوک جان، خواهر مجرد نداری؟ مجید کلافه گفت ول بکن نیستید مادر. و من آروم گفتم چرا دارم. گلدسته خانم یهو گفت اتفاقاً اون برعکس این خیلی خانومه، به دردت میخوره گلبیبی. با این حرف گلدسته خانم جمع رو سکوت فرا گرفت و حسین علی خان گفت مادر جان کوتاه بیاید، این چه مدل حرف زدنیه؟ چکاوک دیگه عروس این خانواده است. گلبیبی اما بی توجه به بحث اونا ادامه داد چقدر عالی، برا خسرو میگیرمش. خسرو به سرفه افتاد و مجید که انگار کلافه شده بود گفت من برم بیرون تا شما یکی رو بری شما نبستین. بعد از رفتن مجید هر کسی از دری سخن گفت و داغ‌ترین بحث صحبت عروسی ما بود. خواهرای سیاوشم مدام در مورد لباس و مراسم عروسی صحبت می‌کردن و آرایشگری که میگفتن جدیداً مد شده بیاد توی خونه موهاشون رو براشون مدل بده. اما من فقط فکرم یه جا بود و همونم باعث شد تو خودم فرو برم. نه چیزی از مد رو سر در می آوردم، نه مثل 3 خواهر شوهرم. تو خونه عیونی بزرگ شده بودم که دائم از این بوتیک به اون مغازه در رفت و آمد باشم و مجله های زن روز ببینم و واسه خودم مدل لباس سر بیارم. تو اونجا من فقط نگاه می کردم و فکرم جای دیگه ای بود و خدا می کردم سیاوش بتونه یه جوری منو از اون مخمسه جدید گلدست خاتون خلاص کنه. اما انگار گرفتاریای من تمومی نداشت. بعد از نهار مردا رفتن به حیاط و ما موندیم تو مهمون خونه. گلبیبی و مونس خانم گرم صحبت بودن و من چشمم از پنجره بیرون بود که پری گفت زن داداش اگه دنبال سیاوش میگردی اونجا نیست. گفتم نه، همینجوری داشتم بیرون رو نگاه میکردم. مریم خندید و سمیه به حرف اومد. به نظر شما سیاوش عاشقی کردن بلده؟ مونس خانم سرفه‌ای کرد و گفت زشته، پشت برادرت اینطور حرف نزن. مریم اما دست بردار نبود. مادر، سیاوش از همه ما کوچیک‌تره، اینقدر که میتونیم دربارش حرف بزنیم. مشکلیه؟ و بعد رو کرد به من. میگم چکاوک، تا حالا تنها شدید کاری هم کرده؟ گر گرفتم و شدم عینهو لبو. مونس خانم اعتراض کرد و گفت استغفرالله، این حرفا چیه دختر؟ ببین دختر بیچاره رو به چه روزی انداختی؟ یکم زبون به دندون بگیر. گلدسته خاتون گفت چکاوک، اگر اون اومد سمت تو ازش فاصله بگیر. مردای این خونواده زن میبینن دین و ایمون یادشون میره. پری تابی به گردنش داد. وا مادر بزرگ، این دوتا عقد کرده یه همن. تازه از 1 سال پیش تا حالا با هم نامزد بودن. آخه کدوم مردیه که طاقت بیاره؟ مونس خانم یکی زد رو لپش. پناه بر خدا، چه دخترای بی حیایی تربیت کردم من. این چه طرز حرف زدنه؟ گلدسته خاتون همونطور که نشسته بود ته اساشو به زمین کوبید و گفت این همه مهمون دعوت کردیم برا پاتختی و شب عروسیشون که اینا قبلا کاری کرده باشن. سمیه گفت زن داداش چیزی نمیگی؟ کاری هم کردید؟ همونطور که سرخ و سفید می شدم به زور گلومو صاف کردم و با صدای گرفته گفتم سیاوش خان هیچ وقت با رو از حد اون طرفتر نذاشتن. نامزد بودیم اما فقط به اسم، هیچ چیزی بینمون نبود. با این حرفی که زدم گلدسته خاتون، مونس خانم و گلبیبی نگاه تحسین برانگیزی به هم انداختن. دخترها هم شروع کردن به خندیدن و مریم گفت داداشم 20 تا اندی سال زهد پیشه کرده برای همچین وقتی دیگه. این 1 سالم روش. و بعد باز دوباره هر سه خندیدن و عمرن اگر میدونستن که با حرفاشون چه آتیشی تو جون من انداختن. منی که ماها تو خونه زیور خانم کار کرده بودم و دخترای مختلف اونجا دیده بودم، هیچ وقت فکرش رو نمی کردم که وقتی نوبت خودم بشه اینجوری به وحشت بیفتم. اونقدر که زبونم قفل شه و دیگه نتونم حرف بزنم. تا آخر مهمونی سرم داغ بود و تمام جونم گر گرفته بود. مهمونی که فکر می کردم بهم خوش بگذره کوفتم شده بود و فقط به این فکر می کردم که زودتر از خونه حسین علی خان برگردم خونه خودمون. حتی حوصله سیاوش رو هم نداشتم. خانواده سالار خان که خداحافظی کردن و رفتن، پشتبندش حسین علی خانم منو راهی منزلمون کرد. اما تو راه بهم گفت دخترم امروز زیاد کوک نبودی. چرا؟ کسی حرفی زده؟ اتفاقی افتاده؟ گفتم نه فقط یکم دلم شور میزنه. نکنه مادرم چیزی بهت گفته؟ من به پدرتم گفتم که هیچی ازش نمیخوام. همین که خودت داری میای خونه ما کافیه. متوجه شدم که اشتباه برداشت کرده و گفتم نه
مسئله جهیزیه نیست. اونو که زنداییم کمک کرد کاملش کردیم و آماده است. خب خدا رو شکر. دیگه مشکل چیه؟ نمیدونم. دلم عجیب شور میزنه. خدا کنه که همه چیز به خوبی و خوشی بگذره. در عمارت که رسیدیم قبل از اینکه برم داخل بازومو گرفت. تو عروسم نیستی، دخترمی. هر چیزی ناراحتت کرد بیا و به خودم بگو. اینو گفت و رفت. و عجیب دل من گرم شد و با خودم گفتم چه خوبه که آدم حمایت یه نفر دیگر رو هم کنار خودش داشته باشه. اصلا چه خوبه خودت بشینی و خانوم باشی و بقیه قصه حال بد و نگرانی و دلشوراهاتو بخورن و مجبور نباشی جور زندگی رو به تنهایی بکشی. وارد عمارت که شدم دیدم از زهرا خبری نیست. آقا جانم اما اونجا بود و تا منو دید بلند شد اومد استقبالم. خوش اومدی بابا جان. تشکری کردم و سراغ زهرا رو گرفتم که آقا جانم گفت چی بگم آقا جان؟ رفته تو اتاقش خوابیده. امروز از صبح یه سر پکر بود. چون تنهاش گذاشتم ای بابا ببخشی تو رو خدا. نه دخترم اشکالی نداره. من خودم هم نگرانت بودم. چرا؟ افسانه به جرم دزدیدن من دستگیر شده. جدی آقا جان؟ اعترافم کرده؟ نمیدونم. ترسیدم خبر به گلدست خاتون رسیده باشه و حرفی وارد کنه. به هر حال خواهرزادشه. گفتم راستش از روز اولم میگفت من عامل بدبختی خواهرزادمو نمیگیرم واسه سیاوش. حالا الان نمیدونم چی میشه. هر چی میخواد بشه آقا جان بشه. تو هر چیزی گفتن چیزی نگو. شکایت منم مال قبل از این داستان است. مثل این که تازه دستگیرش کردن. تو هم اگه حرفی زدم بگو من خبر ندارم. آقا جانم میدونه. گفتم میخواید رضایت بدید؟ عامل 1 سال جنون منو آوارگی شما رو رضایت بدم بیاد بیرون؟ نه تا 100 سال. خیلی خوب. حالا که تصمیمتون رو گرفتید به هیچ چیزی کار نداشته باشید آقا جان. گلدست خاتون دیگه بیشتر از این که از من متنفر نمیشه. میشه؟ چی بگم دخترم؟ اونم کم کم میفهمه باید باها درست رفتار کنه. گناه دیگرونو که نباید به پای کسی دیگه ای نوشت. سری تکون دادم و بعد از گفتن شب بخیر راهی شدم که برم اتاقم. که آقا جانم گفت دخترم تا قبل از عروسی دیگه زهرا رو تنها نذار. نگرانشم. میدونی که چی میگم. چشمی گفتم و پاورچین قدم به اتاق گذاشتم. و دیدم زهرا خوابیده. صورتش رو آروم بوسیدم و روی تختم دراز کشیدم و به خواب رفتم. روزای بعد یه نفر رو مسئول مراقبت از زهرا کردم تا دور حواسش بهش باشه. نگرانی و دغدغه‌های اون روزام کم بود که حالا زهرا هم بهش اضافه شده بود. مخصوصاً که هرچی به عروسی نزدیکتر می شدیم من بیشتر دلم به شور می افتاد. حتی روم نمیشد به زندایی بگم تا با گلدست خاتون صحبت کنه و حرفای قابله رو به گوششون برسونه. ای کاش مادرم بود. خریدای عروسی، لباس عروس، همراه با کاروان عروسی به عمارتمون فرستاده شد. دلشوره‌های منم به حد اعلی رسیده بود و هرچی به تاریخ عروسی نزدیکتر می شدیم من درمونده تر می شدم. اون روزا هم نه از سیاوش خبری بود نه اصلا رو می شد با کسی راجع به مشکلم صحبت کنم. تا اینکه 2 روز مونده به عروسی دل درد شدیدی سراغم اومد. صنداییم هرچی کاچی و نبا داغ آورد بهتر نشدم و عادت ماهانه اومد سراغم. رنگم شده بود عین گچ و صندایی مثل اسفند روی آتیش این طرف و اون طرف میرفت. اما من با خودم خدا رو شکر میکردم که لااقل اینجوری از شر گلدست خاتون خلاص میشم. نمیدونم کی خوابم برد. اما از خواب که بیدار شدم عمارت شلوغ پلوغ بود. حسین علی خان اومده بود با آقا جانم راجع به مسائل عروسی صحبت کنن. سر و وضعمو مرتب کردم و رفتم پایین. منو که دید دستش رو باز کرد و سرمو بوسید. خوبی دخترم؟ چرا رنگت پریده؟ آقا جانم گفت یکم ناخوش شده. به خاطر اونه. حسین علی خان باز با نگرانی نگام کرد. ای بابا الان میفرستم پی طبیب. نیازی نیست حسین علی خان. فاطمه خانم حواسش هست. انشالله تا فردا بهتر میشه. باشه دخترم. پس سر پا نایست و برو استراحت کن. اون روز حسین علی خان رفت. اما فردا صبح اول وقت سیاوش به عمارتمون اومد. با اومدنش زهرا از اتاق بیرون رفت و سیاوش قدم به اتاقم گذاشت. نشستم سر جام و ناشیانه تلاش کردم موهامو مرتب کنم. اما تا چشمم به چشمای نگرانش افتاد بغضم ترکید. نمیدونم از درد بود یا ترسم از مادر بزرگش. درو بست و کنارم نشست. چرا گریه میکنی قربونت برم؟ مریض شدی؟ چرا پی من نفرستادید؟ آره حالم اصلا خوب نیست. آقا جانم دیشب گفت میخواستم همون موقع بیام اما مادرم گفت درست نیست این ساعت شب مزاحمتون بشم. الانم از صبح زود بلند شده واسط آش گوشت بار گذاشته آوردم برات. دستشون درد نکنه. زحمت کشیدن. چه زحمتی؟ اتفاقا خودش میخواستاشو واسط بیاره. اما خب خودت که میدونی خونمون پر از مهمون بود و نمیتونست.
دوباره اشکم رو افتاد و به خاطر ضعیف بودنم توی دلم به خودم فحش آبداری حواله کردم که دستش روی دست سردم اومد و گفت کجا درد میکنه عزیزم؟ دلم. مهربون لبخند زد و آروم گوشه ای از موهامو که کنار صورتم افتاده بود آروم زد پشت گوشم و گفت قربون دلت برم. گریه نکن. فردا شب میبرمت خونمون. گفتم سیاوش. جانم. من میترسم. اینو گفتم و بغضم دوباره ترکید و دستام به لرز افتاد و بالاخره بعد از روزها نگرانی و اضطراب از دردم با یه نفر صحبت کرده بودم. برای مدتی سیاوش هیچی نگفت. کمی بعد اما به حرف اومد. مادر بزرگ چیزی بهت گفته؟ با تردید سرمو به علامت مثبت تکون دادم و ادامه داد. نذاشتم پرده بکشم وسط اتاق. یهو یخ کردم و گفتم خود گلدست خاتون به شما چیزی گفتن؟ نه. رفتم به اتاقمون سری بزنم دیدم 2 نفر دارن میخ میکوبن به دیوار. پرسیدم چیه؟ گفتن مادر بزرگ گفته. منم نذاشتم. مگه عهد بوقی که از این کارا انجام بدن؟ از حریم خصوصی چی میشه؟ همونطور که خیالم کمی راحت شده بود سرمو انداختم پایین و گفتم یه وقت ناراحت نشن. مهم نیست. من از این کارا اصلا خوشم نمیاد. نفسمو آسوده بیرون دادم. کاش زودتر بهتون میگفتم. خب چرا نگفتی؟ این حال و روز تو، این پریشون احوالیت همش واسه این بود. از من خجالت میکشیدی که بهم بگی؟ نه. نمیخواستم فکر بدی بکنی. چه فکری آخه دختر خوب؟ من شوهرتم. دیگه هیچ وقت از من خجالت نکش. هرچی تو دلت هست بهم بگو. خودم مثل کوه پشتتم. سر لب گفتم چشم. باریکلا. حالا بگو مریضیت چیه؟ کمی منومن کردم و بعد با سادگی تموم گفتم از شدت اضطراب ماهانه شدم. ساکت شد و به چشمام خیره نگاه کرد و بعد به سرفه افتاد. سرخ شد و سعی کرد به خودش مسلط بشه و بعد آروم گفت جدی؟ سرمو انداختم پایین و دوباره بی دلیل گریم گرفت. به سلامتی. بیچاره زبونش بند اومده بود و نمیتونست خوب حرف بزنه. حتی نمیتونست چی باید بگه. دستمو برد بالا و بوسید و گفت استراحت کن تا فردا. ببینم میتونی اسب سوار بشی؟ با تعجب نگاش کردم و گفتم اسب؟ واسه وقتی میای دنبالم؟ آره، اسب سفید آوردم از ایلاق. همیشه آرزو داشتم عروسمو با اسب ببرم. اگرم دوست نداری میتونیم از اتول یا درشکه استفاده کنی. گفتم نه همون اسب قشنگتره. میتونم. دستشو انداخت دورم و منو به خودش چسبون. چی واسط خوبه بخرم بیارم؟ همه چی هست. ممنونم. صورتمو به سمت خودش کرد و آروم گونمو بوسید. و این شد اولین بوسه‌ای که بین من و اون رد و بدل شد و من از خوشی چشممو بستم که گفت حتی این. خندیدم و گفتم نه، این اینجا پیدا نمیشه. ولی تو خونمون از اینا فراوونه. صدای آقا جانم از بیرون اومد و سیاوش هول شده از من فاصله گرفت. سیاوش خان اومده؟ از بلند صدا میکرد و زندایی جوابشو میداد. صداش بلند بود و خطاب به زندایی اینو میگفت. زندایی هم گفت بله، رفته به چکاوک سر بزنه. جدن؟ پس 2 تا چایی بریز بیار اونجا. دست باچه گفتم سیاوش خان تو رو خدا برو اونورتر. برو دیگه. پاشو هستم برو اونور وایسا. سیاوش بلند شد و تندی رفت سمت در و دستی به سرش کشید و نفسش رو عمیق فوت کرد و در رو باز کرد. سلام سهراب خان. سلام پسرم. خوش اومدی. ببخشید نشد بیام ببینمتون. گفتن دستتون بنده واسه همین مستقیم اومدم پیش چکاوک. مادرم آش گوشت واسش درست کرده بود آوردم بدم بخوره. آقا جانم به سیاوش تعارف کرد و خودش هم اومد روی صندلی نشست. دستتون درد نکنه. میگم شنیدی که افسانه اعتراف کرده؟ به دزدیدن شما؟ بله. آقا جانم گفت خواستم بگم اگر از نظر تو مشکلی برای چکاوک پیش میاد با اینکه دلم نمیخواد اما شکایتمو پس بگیرم. نه سهراب خان، به هیچ وجه. حقتون رو بگیرید. نه تنها شما بلکه چکاوک هم به خاطر افسانه خیلی عذاب کشیده. اون باید تقاص بلایی که سر شما آورده رو پس بده. آقا جانم گفت میگن همدست داشته. سیاوش گفت احتمال داره خسرو بدون همدستش کی بوده. آخه یه زمانی افسانه خیلی دور و بر خسرو میپلکید. آقا جانم از سیاوش خواست که هر وقت سرش خلوت شد از زیر زبون خسرو بکشه شاید چیزی دستگیرمون بشه. که سیاوش گفت به روی چشم، اما فکر کنم شما خودتون یه حدسایی زدید و میخواید مطمئن بشی درسته یا نه. بله پسرم، اما دلم میخواد اسمشو بگه و من بفهمم که غریبه بوده و اشتباه میکردم. سیاوش گفت درک میکنم. چشم، من صحبت میکنم. اگه فهمیدم خسرو میدونه کیه بهتون میگم. ممنون پسرم. من کلی کار دارم، باید برم دنبالشون.
سیاوش که دید آقا جانم پا شده، اونم پا شد و گفت منم باهاتون میام. اومده بودم یه سری لیست خرید از آشپز بگیرم. باشه. پس بیا که آشپز تو حیاته. سیاوش برگشت سمتم و رسمی گفت چکاوک خانم، با من کاری نداری؟ نه، خوش اومدید. سیاوش رفت و بعد از رفتنش زهرا وارد شد. آبجی، شنیدی زندایی بعد از عروسی برمیگرده روستا؟ آره شنیدم. چطور؟ باید بره دیگه. آخه تو هم که میری، پس من چی کار کنم؟ واسه اینکه حالا هواش عوض بشه گفتم ای بابا چقدر تنبلی. کلا 2 تا کوچه فاصله است. خب میای به من سر میزنی. زشت آبجی. نمیتونم جلو مادر شوهر و خواهر شوهرات هر روز برم و بیان بگن این دختره چه پرروه، همش پیش تازه عروس تو ماد افتاده. گفتم مادر شوهرم که از این حرفا نمیزنه. خواهر شوهرام هم همینطور. ولی مادر بزرگ سیاوش حتما شوهرت میده. یونس خیلی راهش دوره. وگرنه پسر خوبی بود. مگه نه؟ اون وقت با هم جاری میشدیم. زهرا چشم و ابرویی اومد. نه بابا، من بمیرمم نمیرم جنوب. کی میتونه اون گرما رو تحمل کنه؟ آره راست میگی زهرا. خسرو چطوره؟ با تعجب نگام کرد. خسرو خان؟ آره دیگه، مگه چند تا خسرو داریم؟ چی بگم؟ نمیدونم. با این حرفش گفتم خوبه فهمیدم. خوشت اومده ازش. پا شد و گفت حالا خوبه قبل از اومدن سیاوش داشتی میمردی از درد. حالا یهو چی شد بعد از دیدنش اینقدر شیر شدی که تو این حال و روزت دنبال شوهری واسه من؟ کمی سر به سر زهرا گذاشتم و دقایقی بعد زندایی کاسه آش گوشت به دست وارد اتاق شد. جلوم گذاشتش و گفت رنگ و رود باز شده خدا رو شکر. این آش گوشتو که مادر شوهرت فرستاده بخور، کمی جون بگیری. زهرا جان، تو هم حواست به آبجیت باشه. فردا عروسیشه، باید رو به راه بشه. بعدم رو کرد به من. خیلی خوب. حالا بشینید که باهاتون حرف دارم. گفتم جانم زندایی، بفرمایید. رسمی که قبل از عروسی مادر با دخترش حرف بزنه. ولی من میخوام با هر دوتاتون حرف بزنم. چون معلوم نیست که اجل مهلت بده و بتونم عروسی زهرا رو ببینم یا نه. ناراحت نگاش کردم. وا زندایی، این حرفا چیه میزنی؟ دلم گرفت. آخه آدم شب عروسی از این حرفا میزنه؟ به هر حال مرگ به آدمی زاد از رگ گردن نزدیکتره. گفتم حالا چرا نباید به زندگی فکر کنیم و به مرگ فکر کنیم؟ اونم تو این طور شبی. ای بابا، بذارید حرفمو بزنم دیگه. با هم گفتیم بفرما و شروع کرد. زندگی بالا و پایین زیاد داره. تموم زن و شوهرایی که یه عمر با هم زندگی کردن، اگه ازشون بپرسی که زندگیشون چطور بوده، میگن یه روزایی در حد مرگ از هم متنفر بودن و یه روزایی مثل بیژن و منیژه عاشق هم. نه تو خوشی‌ها زیاد ذوق کنید و نه تو غم و غصه ها پشت همو خالی کنید. چشمی گفتم که ادامه داد. شوهرت الحمدلله دنیا دیده و عاقله. مرد زندگیه. احترامت رو هم خیلی داره و من از تو چشماش دوست داشتن تو میخونم. پس هر چی گفت بگو چشم. روزا سر کار میره و خسته است. پس وقتی میاد تو پناهش باش. چشم زندایی. حرفم تموم نشده زهرا گفت زندایی، من پناه کی باشم؟ نیشگونی از بازوش گرفت و گفت چشم و گوشت اگه باز نباشه یکی پیدا میشه میاد که پناهش بشی. گفتم بلش کنی زندایی، این شیرین عقله. زندایی خندید و گفت یه چیز دیگه هم میخوام بگم. جانم بگید. سرمو بوسید و اشکشو پاک کرد و گفت خدا میدونه که همش مادر جلوی چشمامه. من بچه نداشتم. شاید درست بلد نباشم. اما اون بلد بود. فرز بود. زن زبر و زرنگ و عاقلی بود. از دستش خیلی کارا برمی اومد که از دست من بر نمیاد. روم سیاهه. دستمو روی دستش گذاشتم. نگی تو رو خدا زندایی. همین که الان چند ماه از زندگیتون دست کشیدید و اومدید اینجا، یعنی همه چیز بلدید. روح خانم جانم هم شاد باشه که اگه بود حسابی ازتون تشکر میکرد. شما چیزی از مادری واسه ما کم نذاشتید. نیازی به تشکر نیست زندایی. من صبحونه صبح عروسی رو هم برات میفرستم. به مادر شوهرت هم میگم که شرایطت اینجوریه و کراهت داره. با خجالت گفتم زندایی، تو رو خدا ادامه نده. باشه، خودت واردتری. مراقب خودت باش. من دیگه نخوام نگرانت باشم. اگر هم میتونی جای خوابتو از داماد جدا کن تا پاک بشی. چشمی گفتم و زهرا گفت نگران نباش زندایی. گل دست خاتون خودش شکاوکو جدا میکنه فردا شب. نبره پیش خودش بخوابونه خوبه. زندایی چش خوره‌ای رفت. خوب نیست اینقدر چشم و گوشت بازه ها. گفته باشم زهرا خانم. وا زندایی، خودت گفتی بیا گوش کن. حالا چشم و گوش ما باز شد. نه دختر، تو انگار از قبل اینا رو بلد بودی. اگه الان مادرت بود میدونست چه بلایی سرت بیاره.
یکی باشه طلبت. حالا هم پاشو برو بیرون که ادامش به تو ربطی نداره. زهرا بیرون رفت و زندایی دستمال سفید دور گلدوزی شده ای رو از زیر چارقتش بیرون کشید و داد به من. اینم فردا توی لباس عروست جا بده. رسمی که با خودت به هجله ببری. رسم و رسومات اونا رو من نمیدونم. ولی باهات باشه ضرر نداره. چشمی گفتم و زندایی رفت. اون شب قرار بود حنا بندون داشته باشیم و حیاط عمارت برای این مراسم آذین بسته شده بود. خانم بزرگ و بچه‌هاش بعد از اذان اومدن نشستن و سیاوش و خانواده‌ش هم بعد از شام با کاروان عروس برای بستن حنا وارد حیاط شدن. پیراهن بلند قرمزی تن کردم و موهامو باز گذاشتم تا رو سری توردار سفیدی که مونس خانم داده بود روی سرم ببندم. هرچی چشم گردوندم اما گلدست خاتون رو ندیدم. مونس خانم مریضیشو بهونه کرد. ولی نگفته هم پیدا بود که حسابی دلخوره. حالا یا از سیاوش یا از دستگیر شدن افسانه که اینو دیگه من نمیدونستم. اون شب مطرب مینواخت و زنا وسط مجلس میرقصیدن. آخر سرم سیاوش رو آوردن کنار من تا به دست و پاهام حنا بذارن. یه سید خانومی هم بود که اون زمان میگفتن تو زندگیش خطایی مرتکب نشده. اومد بالای سرمون ایستاد. حسابی به کارش وارد بود. تا دست منو گرفت و صدای بلند گفت: الهی سال دیگه بچه بیا تو این بغل. بلند بگو آمین. زنا میگفتن آمین و ادامه میداد: الهی یه دختر و یه پسر بزاد. بلند بگو آمین. دوباره همه گفتن آمین و گفت: الهی روز به روز بختش بلندتر و زندگیش خوشتر بشه. بلند بگو آمین. این بار زنا با هم آمین گفتن و بعدش گل کشیدن و شادی سر تا سر حیاتمونو گرفت. دستامونو حنا گذاشتن و بستن تا خوب رنگ بگیره. بعد دست تموم دخترای مجردی که تو حیاط بودن حنا بست و مراسم ما به بهترین شکل ممکن به پایان رسید. مهمونا که رفتن سیاوشم با خانواده‌اش راهی شد. دلم تنگش بود. اما وقتی به این فکر می‌کردم که از فردا شب تا آخر عمر قراره تو آغوشش آروم بگیرم، خیالم راحت می‌شد. آخرین شب حضور من تو عمارت پدریم بود. واسه همینم اون شب با زهرا و آقا جان و دایی تو مهمونخونه تشک پهن کردیم و گوش تا گوش کنار هم خوابیدیم. و اون شد لذت بخش ترین خواب تموم زندگیم تا اون لحظه. صبح زود هم با اومدن آرایشگر مردا رفتم بیرون. از نزدیکای ظهر آماده بودم تا بیان دنبالم. چشمم به ساعت و دلم شور میزد که مبادا گلدست خانم کاری دستم بده. نزدیک اذان مغرب سیاوش با دوستا و جوانای فامیل با یه اسب سفید اومد دنبالم. آقا جانم ما رو توی حیاط دست به دست هم داد. سفارشای لازم رو بهش کرد و راهیمون کرد. سوار اسب سفید با تور و چادر سفید گل دارم از کوچه ها میگذشتیم و میرفتیم. و اون روز حس من این بود که انگار قراره ملکه ایران بشم. انگار که سیاوش انتهای خوشبختی بود و من داشتم بالاخره بهش میرسیدم. وارد حیاط خونه که شدیم قیامتی برپا بود. جشن و هلهله و شادی. چراغای رنگارنگی که آذین بسته شده بود و صندلیای استیلی که گوش تا گوش هم چیده شده بودن. دیگای بزرگی آتیش برپا بود و بوی گوشت و خورش تمام کوچه رو برداشته بود. من که وارد شدم زنا کل کشیدن و نقل پاشیدن و مطرب شروع کرد بادا بادا مبارک بادا خوندن. سیاوش دستمو گرفت پیاده بشم و منو تا شاهنشین خونه برد. تو جایگاه عروس و داماد نشستیم و مراسم شروع شد. سیاوش به دستم علنگو زد و مونس خانم سرویس طلامو به سر و گردنم انداخت. اما همچنان گلدست خاتون مریضی رو بهونه کرده بود و از اتاقش بیرون نمی اومد. و همونجا بود که من متوجه شدم حسابی شمشیر رو از رو بسته. واسه همین آروم و زمزمه وار به سیاوش گفتم: سیاوش، مادر بزرگت نمیخواد بیاد؟ نه جونم، بهش فکر نکن. یکم مریض احواله، ما هم نخواستیم اذیتش کنیم. باشه، اشکالی نداره. فقط بعدش بریم عیادتش. زشته. باشه، حالا میریم، فرصت هست. تا نیمه های شب بساط ایش و نوش جوونا و پایکوبی برجا بود. تا اینکه آخر شب مردم متفرق شدن و زن و منو تا اتاق خواب همراهی کردن. مونس خانم اعلام کرد که مهمونا فردا صبح زود برای مراسم پاتختی بیان و اینجوری حیاط خلوت شد. اونایی که تو شهر بودن همه به خونه هاشون برگشتن. اونایی هم که از راه دور اومده بودن هر کس به اتاقش پناه برد و من صدای بگو مگویی رو از بیرون شنیدم. روی تخت خوابم نشسته بودم و به خونه جدیدم نگاه می‌کردم. خیلی عیونی‌تر و بزرگتر از اتاق خوابم تو خونه آقا جانم بود. ولی احساس غریبی می‌کردم و هزار فکر و خیال به سرم زده بود. نکنه این آدما اونایی که من فکر می‌کردم نباشن. نکنه با مادر بزرگش اونقدر به مشکل بخورم که زندگیم از هم بپاشه. پا شدم از پنجره به حیاطی نگاه کردم که کارگرا داشتن تمیزش می‌کردن. و زیر لب نالیدم: چقدر فکر و خیال می‌کنی چکاوک؟ بشین سر جاتو تماشا کن ببین زندگی واسط چیا رقم میزنه. قصه خوردن از الان چه فایده‌ای داره؟ گوشامو کمی تیز کردم.
صداها کمی بالاتر رفته بود و من به وضوح صدای گلدست خاتون از اتاقش تشخیص میدادم که میگفت به خدا اگه معصیت کنی سیاوش، از این خونه میرم. دیگه پشت سرم هم نگاه نمیکنم. سیاوش کلاف جواب میداد: مادر بزرگ، الان من برم توی اتاق دیگه بخوابم معصیت نیست؟ نه که معصیت نیست. تازه لباس و ملحفه و ظرفاشم باید هر روز شسته بشن. من توی این خونه نماز میخونم. خوشم نمیاد با زنی که نجسه از یه لیوان آب بخورم. صدای پر از حرص سیاوش به گوشم رسید. از دست شما دلم میخواست سر به کوه بذارم مادر بزرگ. این حرفا چیه که میزنید؟ صدای مونس خانم میومد که میگفت: سیاوش جان مادر، اینقدر حرص نخور. خیر سرمون، تازه دامادی. آخه این چه حال و روزیه که داری؟ تو سرم بخوره تازه داماد بودن. این بود مادر بزرگ. این بود اون همه پسرم که بریشم میبستی و آرزوی دامادی واسم میکردی. گلدست خاتون صداشو پایین‌تر آورد. از اولشم دلم با این دختر نبود. اما کو گوش شنوا. حالا هم که بدون رضایت من تن به این ازدواج دادی، میبینی که راست میگفتم. چشم خواهرمو ندیدی؟ یکی خون بود، یکی اشک. سیاوش که معلوم بود داره سعی میکنه صداشو بالاتر نبره گفت: وای وای وای، نمیفهمم. به خدا نمیفهمم چی میگید مادر بزرگ. افسانه پدر چکاوکو دزدیده. مرد بیچاره رو تا مرز جنون کشیده. 4 تا بچه‌اش 1 سال آزگار، خون به جیگرشون شده. محتاج نون شب بودن. اون وقت انتظار دارید چی کارش کنن؟ تجلیل کنن ازش؟ همون موقع صدای حسین علی خانو شنیدم که انگار تازه رسیده بود. اینجا چه خبره؟ صداتون تا اون سر رفت. خیر سرمون مهمون داریم. آبرومونو بردید. سیاوش چرا اینجاست؟ مگه نباید الان تو هجله باشه؟ حالا نوبت سیاوش بود. چون سیاوش یه آدم بدبخت آقا جان که حق نداشته با کسی که عاشقش ازدواج کنه. یه آدمه که اختیار خودشو نداره. که تو بهترین و مهمترین شب زندگیشم دیگرون باید براش تصمیم بگیرن. گلدست خاتون اما انگار کوتاه بیا نبود و گفت: نه خیر، چون سیاوش به هیچی پایبند نیست. البته که نبایدم باشی. وقتی 1 سال تموم بی خبر نامزد بودید، لابد الانم از ترس همون کاراتونه که نپرده زدی تو اتاق و الانم که میگید عروس عذر موجه داره. از کجا معلوم که حسین علی خان نذاش حرفش تموم بشه. لا اله الا الله. بس کنید مادر. مونس خانم، شما مادر رو ببرید تا اتاقش. سیاوش، تو هم امشب برو تو اتاق خودت بخواب. فعلا نرو به هجله. گلدست خانم فاتحانه گفت: من دارم نگاه میکنم سیاوش. به خدا ببینم رفتی اونوری، میرم خونه عمت، دیگه هم بر نمیگردم. تا رسوای 2 عالم بشید و بگن سر پیری حسین علی خان مادرش رو از خونش رونده. ای بی سیاوش بشید همتون که این مدت زندگی رو به کام من زهر کردید. بس کنید دیگه. دست از سرم بردارید. اینا رو گفت و دیگه صدایی ازش نیومد. و چند لحظه بعد صدای باز و بسته شدن در حیاط شنیده شد. از خونه خارج شده بود و رفته بود. بغضمونم نداد. دستمال سفیدم و از لباس عروسم بیرون کشیدم و اشکامو باهاش پاک کردم. چه افتضاحی شده بود شبی که کلی منتظرش بودم. چقدر دوست داشتم سیاوش منو تو لباس عروسی درست و حسابی ببینه. اما به لطف گلدست خاتون تبدیل به بدترین شب زندگیم شد و اون همه خوشی زهر مارم شد. حالا دیگه خوب میفهمیدم دلیل اون همه دلشورم چی بود. و امیدوار بودم فقط به همینجا ختم بشه. به سختی دکمه‌های لباسمو باز کردم و از تنم درش آوردم و تا زدم گذاشتم تو صندوقچه قرمز کنار اتاق. تور عروسم رو هم به هر سختی بود از سرم باز کردم و سعی کردم خوشبین باشم. بالاخره که این چند روز تموم میشد و سیاوش میومد پیشم. اما هنوز چشمام گرم خواب نشده بود که صدایی باعث شد ترسیده به بیرون نگاه کنم. دوستای عزیز و مهربونم، یک دنیا ممنونم که تا پایان این قسمت همراه هم بودید و خوشحال میشم اگه نظراتتون رو در مورد این قسمت توی کامنت ها با ما به اشتراک بذارید.